چرا دین رسمی توی ایران اسلامه؟ چی شد که ابرقدرت دنیای باستان، اون تمدن بزرگ و تاریخی یعنی سرزمین پارس، به دست اعراب و مسلمونا افتاد؟ چرا اسلام جای زرتشت رو توی ایران شهر گرفت؟ اینجا چرا توبه و توی این ویدیو با هم داستان ورود اسلام به ایران رو مرور میکنیم. ایرانی‌ها 16 قرن قبل از اسلام، 10 قرن قبل مسیحیت خودشون یه پیامبر داشتن، زرتشت. مردم به واسطه زرتشت پروردگار خرد یعنی اهورامزدا، مزدهوره رو میپرستیدن. این معنیش چیه؟ معنیش اینه که از یک سمت میل به پرستش یا از سمت دیگه علاقه به زیر سلطه قوانین مذهبی بودن قبل از حمله مسلمین به ایران هم وجود داشته بین مردم. مذهبی این حرف رو اینجوری میگن که مثلا یگانه پرستی و توحید تو سرشت ایرانی‌ها. با این حال روزایی که اسلام وارد ایران شد یه جور دوره انتقالی بزرگ توی تاریخ ایران بود. در واقع تاریخ ایران به دو قسمت تقسیم شد: قبل از ورود اسلام و بعد از ورود اسلام. تا قبل از اون بیشتر از 1000 سال بود که ایرانی‌ها تو چند مرحله یه وحدت نسبی تو سرزمینشون داشتن. ورود اسلام یه فاز خیلی جدی بود برای ترک انداختن به این وحدت. با حمله مسلمونا تغییری که ایران کرد دیگه فقط یه تغییر ظاهری مثل رفتن یه پادشاه و اومدن یه پادشاه جدید یا یه سلسله جدید نبود. اسلام اومد و مثل یک سیل ریشه های اجتماعی، سیاسی و فرهنگی ایران رو تغییر داد. در واقع ورود اسلام پایان دوره ایران باستان بود. خب اسلام کی اومد به ایران؟ اواخر دوره حکومت ساسانیان، یعنی بیشتر از 1400 سال پیش. برای اینکه بفهمیم اصل ماجرا چی بود و چه اتفاقی افتاد، اولش یه کوچولو اصلا باید ببینیم این ساسانی‌ها کی بودن، چی بودن و چه کارایی کردن و چی گذشت که سرنوشتشون از یه ابرقدرت تو دنیای باستان تبدیل شد به پایان دهنده به قدرت ایران در دنیای باستان. ساسانی‌ها یه سلسله بزرگ بودن. گاهی وقتا ابهتشون تنه میزد به تنه هخامنشی‌ها. همین ساسانی‌ها بودن که ایده ایران شهر رو بنا گذاشته بودن، قدرت رو بازسازی کردن و دوره امپراتوری با عظمت ساختن و به قدرت هخامنشی یه جورایی نزدیک شدن بعد از اشکانیان. خب همه به حکومت مرکزی مالیات میدادن، توی امور اساسی مثل جنگ‌ها و ساخت و سازهای بزرگ مشارکت و همکاری داشتن. یه سلسله 427 ساله بودن که فراز و نشیبای زیادی هم داشتن. سال 224 میلادی یعنی یه چیزی حدود 1800 سال پیش، اردشیر بابکان اردوان چهارم رو که آخرین پادشاه اشکانیان بود شکست داد و کار ساسانی‌ها شروع شد و بیشتر از 400 سال در کنار امپراتوری روم خب ابرقدرت‌های دنیای باستان بودن. ساسانی‌ها خیلی سرزمین تصرف کردن، اونقدری که توی دوره خسرو پرویز که 24مین پادشاه ساسانی بود اندازه ایران داشت میشد سایز همون دوره هخامنشی. علاوه بر این ایرانی که الان هست یعنی نقشه گربه، بخش زیادی از عراق امروزی، بخش زیادی از افغانستان، باکو، گرجستان، ارمنستان، ترکمنستان، تاجیکستان، پاکستان، بخش زیادی از ازبکستان و قزاقستان، ترکیه و مناطق جنوبی خلیج فارس از جمله بحرین جزئی از ایران ساسانی بودن. کارهای خفنی هم کردن. اون چیزی که مسلمونا توی تاریخ درباره هنر، معماری، موسیقی و زمینه‌های دیگه به اسم دوران طلایی اسلام ازش اسم میبرن، در واقع کارهایی بوده که ریشش مال ساسانیا بوده و بخش زیادیش بعداً به اسم اسلام جا انداخته شد. دین رسمیشون هم زرتشت بود. نکته اینه که روحانیای زرتشتی ارج و قرب زیادی داشتن، توی دربار رفت و آمد داشتن، سمت داشتن، بسیار مورد احترام بودن و البته قدرتمند. یعنی همون موقع هم آخوند وسط ما بود، فقط لباسش فرق می‌کرد. نکته مهمی هم هست این ماجرا، بودن مذهبیون در صدر امور، اینکه مردم زیر سلطه مذهبی‌ها بودن، حالا با علاقه یا با زور. خلاصه ماجرا ریشه داره. اما تقریباً توی 100 سال آخر حکومت ساسانی‌ها
یه عالمه نقطه ضعف وجود داشت که باعث به فنا دادن تمدن ایران باستان شد و در ادامه باعث تسلط مسلمین بر ایران. دلیل اول این بود که جنگ زیاد بود. ساسانی‌ها همیشه در حال جنگ با امپراتوری مثلا بیزانس بودن. قلمرو گسترش پیدا می‌کرد، اما خب مشکلات هم زیاد می‌شد. منابع مادی کم شده بود چون جنگ زیاد هزینه زیاد داشت و منابع اون می‌خورد. مثل هزینه‌هایی که همین سال‌ها برای مصارف نظامی تو کشورهای اطراف ایران میشه و خب از اون ور منابع مادی کم میشه برای استفاده مردم. به دلیل همین فشارها یه جنبشی هم توی ایران اون زمان شکل گرفته بود به اسم جنبش مزدک. چپ سوسیالیستی بود، یعنی یه کمی چپ میزد، یه جنبش برابری خواهانه بود. خیلی از مورخین میگن مزدک اولین کمونیست تاریخ بود، اونم توی جامعه طبقاتی دوره ساسانی. خسرو انوشیروان سرکوبشون کرد این مزدکیان رو با قساوت تمام، خیلی خشن. همین خودش توی طبقات پایین جامعه سرخوردگی و دلخوری آورد از ساسانی. از اون طرف هم داد و ستد تجاری، بیزنس و کشاورزی کاهش پیدا کرده بود. چرا؟ چون همش توی جنگ بودن و امنیت تجارت کم شده بود. شهرها هم زیاد شده بودن، زندگی شهری داشت گسترش پیدا می‌کرد. طبقه متوسط و ضعیف که دهقان‌ها بودن خیلی تحت فشار بودن، همش باید میرفتن میجنگیدن. طبقه متوسط هم که ضعیف بشه داستانا شروع میشه دیگه. جامعه ساسانی طبقاتی بود. 4 طبقه اجتماعی وجود داشت: روحانیون زرتشتی، جنگیا یا ارتشتاران، مستخدمین ادارات و دبیران و طبقه 4 توده ملت، یعنی روستایی‌ها و یه بخشی از شهری‌ها و صنعتگرا و کشاورزا. تو اگر توی این طبقه آخر بودی، توده ملت، نسلا در نسل توی همین طبقه میموندی. یعنی هر چقدر استعداد و توان داشتی رات نمیدادن به طبقات دیگه، حتی اجازه باسواد شدن هم نداشتی. یعنی این وضعیت تو دوره هخامنشی نبودا، مختص ساسانیان. همین نارضایتی به وجود می آورد. همین موضوع هم باعث نارضایتی و ناامیدی می شد، هم تعداد نخبه ها و آدمایی به درد بخوری که میتونستن توی حوزه‌های مختلف به کار کشور بیان و کم میکرد. مورد بعد مالیاتای سنگینی بود که طبقه ضعیف باید پرداخت میکرد. طبقات بالا هم از دادن مالیات معاف بودن. خب این زور به مردم می آورد. از اون طرف قدرت شاه هم به خاطر دخالت زیاد نظامی‌ها و سپاهی‌ها خیلی کم شده بود. یعنی اون موقع هم سپاهی‌ها توی همه چی تقریبا دخالت می‌کردن. تیر خلاص اما چی بود؟ فساد و ریاکاری و کثافتکاری توی روحانی‌های زرتشتی و موبدا و رئیس رؤسا. مذهبی‌ها خیلی ستمگر و فاسد شده بودن و مردم هم دیگه اینو فهمیده بودن. قدم آخر دستگل آقازاده ها بود. جنگ بین پدر و پسر و دختر توی خاندان‌های پادشاهی زیاد شده بود. این اون یکی رو میکشت، اون آبجیشو نفله میکرد. برادرکشی زیاد شده بود، خر تو خر شده بود. خلاصه اونقدر درگیری و فساد و نارضایتی زیاد شد که وقتی عربا به ایران حمله کردن، بخشی از ایرانی‌ها خودشون شل کردن، گفتن بفرما همش مال تو. مردم حاضر بودن این پادشاهای ساسانی برن، این آخوندای زرتشتی هم برن، بعدش هرچی شد فکر میکردن بهتر از اون وضعیت. کسی خبر نداشت که قدرت اسلام شوخی نداره. تا فیها خالدون امورات زندگی رسوخ میکنه، مثل هیلتی میکنه میاد جلو، کل جامعه رو میگیره. حالا مسلمونا روایت میکنن که حضرت محمد نامه دعوت به اسلام میفرسته برای خسرو پرویز و خسرو پرویز هم نامه رو پاره میکنه و حضرت محمد هم نفرین میکنه، میگه خدایا کار این پادشاهی رو تموم کن. ولی خب این همه یه دلیل نبوده. 9 دلیل عمده سیاسی، اجتماعی، اقتصادی و مذهبی داشته که با هم مرورش کردیم. حالا نکته جالب تاریخی چیه؟ اونقدر اوضاع به هم ریخته بود اواخر ساسانی که اگر اسلام حمله نمیکرد، میخشو فرو نمیکرد، این مسیحی ها بودن که به ما حمله میکردن. چرا؟ چون گفتیم ساسانی ها ضعیف شده بودن، همش هم با رومی ها و بیزانسی ها می جنگیدن. وقتی ضعیف شده بودن خب توی این جنگ ها امپراتوری روم بالاخره ایرانو می گرفت. خب رسیدیم به اینجای داستان که به دلایل مختلف ساسانی ها خیلی ضعیف شده بودن و پایگاه های مردمیشون هم از دست داده بودن. حالا وقت اینه که درباره حمله عرب ها به ایران، به سرزمین پارس صحبت کنیم. وقتی میگیم حمله مسلمونا به سرزمین ایران، داریم درباره مجموعه ای از حملات به شاهنشاهی ساسانی از سال 633 میلادی که از اون ور ابوبکر
خلیفه مسلمونا شده بود صحبت میکنیم. این حمله ها از 633 شروع شد تا 651 میلادی که ساسانی ها دیگه به فنای کامل رفتن، یعنی 18 سال جنگ و درگیری. بعد از وفات محمد ابن عبدالله پیامبر مسلمانان در سال 632 میلادی، ابوبکر که خلیفه شده بود یه لشکر میفرسته سمت حکومت حیره که تحت پادشاهی ساسانی بود. تو اون قلمرو بود، غرب قلمرو ساسانیان، همین عراق امروز. و لشکر ابوبکر حیره رو فتح میکنه. ایرانیا چند مرحله با مسلمونا میجنگن و حیره رو پس میگیرن، اما وقتی بعد از ابوبکر عمر خلیفه میشه، توی یه جنگی به اسم قادسیه، نبرد قادسیه، لشکر سلطنتی ایران به فرماندهی رستم فرخزاد در نهایت از عربا شکست میخوره و تیسفون پایتخت بزرگ ایران ساسانی هم محاصره، اشغال و غارت میشه. یه ناخدا صمدی داریم که دوره جنگ 8 ساله ایران و عراق، این که دارم میگم محاصره، فرمانده گردان تکاورای نیروی دریایی ارتش ایران توی بوشهر بود. توی آزادسازی خرمشهر و شکستن حصر آبادان جلوی بسیان نقش بسیار کلیدی هم داشت. همین ناخدا صمدی توی یک مصاحبه میگه که من دوست داشتم توی دوره ساسانیا، در واقع توی ارتش رستم فرخزاد بودم و مسلمونا رو اونجا شکست میدادیم. اما خب حسرت توی تاریخ خیلی معنا نداره. بعد از نبرد قادسیه و شکست ارتش ایران، نبرد جلولا هم در میگیره که بیشتر عراق اون زمان که مال ایران بوده توسط مسلمونا اشغال و غارت میشه. خیلی از تاریخ نویسا میگن که عمر بیشتر از این نمیخواسته به جنگ با ایران، اما لشکریان مسلمان علاقه زیادی به غارت بیشتر و گرفتن غنایم و مسائل دیگه داشتن. از اون طرف هم البته میترسیدن که ایرانی‌ها حمله گسترده کنن به مسلمونا تو حیره و تیسفون، به خاطر این به جنگ و حمله بیشتر ادامه میدن. اما آخر این حمله ها چی میشه؟ چیزای تلخ بد و خیلی ناجور. یزدگرد سوم، پادشاه وقت ساسانی که بعد از نبرد قادسیه فرار کرده بوده و توی کوچه پس کوچه های مدائن آواره بوده، بالاخره به خودش میاد و لشکری جمع میکنه و آخرین مقاومت منسجم ایران ساسانی جلوی اعراب در نبردی به نام نبرد نهاوند شکل میگیره سال 642 میلادی. نهاوند یه شهر بزرگی بوده در اطراف همدان بین بروجرد، تویسرکان، ملایر و کرمانشاه. لشکر یزدگردم از ری و خراسان و گرگان و مازندران و سیستان و فارس و کرمان جمع میشن به این قصد که بتونن تیسفون و کوفه و بصره رو از مسلمونا پس بگیرن تا شاید بشه اوضاع رو سر و سامون داد. کوفه یا شستشون خبردار میشه، میان نهاوند کمین میکنن. اینجا جاییه که مسلمونا و ایرانیا جلوی همدیگه اردو زده بودن، چند روزی هم به هم حمله نمیکردن. عربا رفتن قلعه و حصارا و 400 تا خندق دوروبرشون رو دیدن، به این نتیجه رسیدن که بیایم صلح کنیم بهتره. پرچم سفید برداشتن، پیام بیعت خلیفه رو بردن برای لشکر یزدگرد و اینجوری شد که آتش بس اعلام شد. یه روایتی هست که میگه همون شب که آتش بس داده بودن، یه دختر ایرانی از روستاهای نهاوند داشته توی جاده تردد میکرد. عربا این دختر رو دستگیر میکنن، به عنوان غنیمت میبرن توی چادر فرماندهشون به اسم نعمان. این دختر وقتی با نعمان تنها میشه از لای موهاش یه تیغ در میاره و رگ گردن نعمان رو میزنه و برای اینکه زنده گیر مسلمانان نیفته رگ دست خودشم میزنه. نعمان و دختر هر دوشون میمیرن. ایرانی‌ها که خبر کشته شدن دختر رو میشنون طاقت نمیارن، از چادراشون بیرون میان و یه نبرد خونین و 3 روزه شروع میشه. متاسفانه ایرانی‌ها تو این نبرد 3 روزه شکست میخورن. عربا نهاوند و بعدش همدان رو هم میگیرن. این آخرین تلاش گسترده و بزرگ ساسانی‌ها برای حفظ پادشاهی باستانی و روندن مسلمونا و غارتگرای عرب از سرزمین ایران بوده. بعد از اون دیگه هیچ لشکر بزرگ و منسجمی توان این رو پیدا نمی‌کنه که دوره هم جمع بشه و به جنگ عربا بره. یزدگرد سوم هم فرار میکنه و طبق روایت بعد از 20 سال پادشاهی به خونه ی آسیابان پناه میبره و با لو رفتن مکانش بعد از 3 روز هم خودش کشته میشه.
هم یزدگرد در رودخونه کنار آسیاب کشته میشه. فقط مقاومت‌های کوچک و محلی و روستایی بوده که اون هم زور مقاومت جلوی لشکر اعراب رو نداشته که نقطه به نقطه در حال فتح ایران بودن. شرایط بسیار وخیم بوده و مسلمونا به هیچ کس رحم نمی کردن. وضعیت اسیرای کودک و زن ایرانی که به بردگی گرفته شده بودن اونقدر بد بوده که دلیری به اسم فیروز نهاوندی یا همون ابولؤلؤ مرجانی در این مورد میگه که من با دیدن این وضعیت خون گریه میکردم. همین ابولؤلؤ که توی جنگ‌ها به بردگی گرفته شده بوده و به مدینه برده بودنش، 2 سال بعد توی مسجد النبی با خنجر عمر رو ترور میکنه و فرار میکنه. برای اینکه به دست مسلمانان نیفته خودش رو میکشه، تو همون مدینه دفن میشه. یه روایتی وجود داره که میگه طرفداراش چند سال بعد جنازش رو به کاشان میارن و حالا مقبره فیروز نهاوندی یا همون ابولؤلؤ یا بابا شجاع الدین تو کاشانه. تخم اسلام از همین ماه‌ها در سراسر ایران زمین کاشته میشه و درگیری‌ها از همون زمان تا سالها و قرن‌ها بعد ادامه پیدا میکنه. و حالا اگر براتون جالبه که بدونید چرا ایرانی‌ها بعد از این همه بروبیا و داستان و ماجرا برچسب شیعه رو انتخاب کردن، باید بهتون بگم که یه تحلیل روانشناختی وجود داره. اون موقع که شیعه و سنی به این معنا وجود نداشته، این اتفاق بعداً در طول تاریخ خرد افتاده. این تحلیل روانشناختی میگه که یکی از دلایل روانی و ریشه‌ایش این بوده که عمر، یعنی خلیفه‌ای که سنی‌ها اون رو جانشین پیامبر میدونن، به کشورشون حمله کرده بوده، به ایران. و خب برای مقابله با تفکرش به صورت تاریخی، مردم کم کم رفتن زیر پرچم مخالفش، یعنی مولای متقیان. این روایتی بود از ماجرای فروپاشی ساسانیان و تسلط اعراب بر سرزمین باستانی پارس. در واقع بعد از سقوط ساسانیا بود که زرتشتی‌ها طی سالها قدرت و جمعیتشون کمتر و کمتر شد و صحنه سپرده شد دست مسلمین. امروز که اینجا هستیم، بخشی از شیعیان با ارثی که از همون حمله اعراب در دستشون دارن و با پوستاندازی عظیمی که در دوره صفویان کردن، خلافت و حکومت رو در ایرانی که دیگه به اون وسعت نیست در دست دارن. حدود 2 میلیارد و 400 میلیون نفر در دنیا الان مسیحی هستن، یعنی همون مذهب رومیا و بیزانسیا رو دنبال میکنن. 500 میلیون تا کمتر، یعنی 1 میلیارد و 900 هزار نفر حدوداً مسلمان هستن. 1 میلیارد و خورده ایش سنی، بقیه شیعه. حدود 1 میلیارد و 200 میلیون هندو، 500 میلیون بودایی داریم. حدود 1 میلیارد و 200 نفر هم بدون دین هستن. این وسط 15 میلیون نفر یهودی هم تو دنیا وجود دارن. جمعیت خیلی کم و بسیار پرماجرا. اما از اون زرتشتیان دوران ساسانی که زمانی روزگار بر وقف مرادشون بود چه خبر؟ حدود 300 هزار نفر احتمالاً باقی موندن. بیشتر در هند حدود 70 هزار نفر، در ایران حدود 25 هزار نفر و الباقی تو آمریکا، افغانستان، بریتانیا، کانادا، پاکستان، سنگاپور، باکو، استرالیا و نیوزلند. نکته جالب این که همین زرتشتی ها نوکیش هم دارن، یعنی کسانی که جدیداً زرتشتی شدن، غیر از مسئله خانوادگی. کجا؟ کردستان عراق. حدود 100 هزار نفر از کردهای عراق در سال 2015 زرتشتی شدن که این خودش یه ماجرای جداییه. روایت تاریخی بعدی ما درباره حضور ارمنی‌های ایرانیه. اگر کانال رو سابسکرایب کنید از انتشار اون ویدیو هم مطلع میشید. طبیعتا ما هم بسیار خوشحال میشیم و سپاسگزاریم که با لایک ویدیو و با نوشتن نظراتتون به ما کمک میکنید. اوقات خوشی داشته باشید.